دوستی مولانا و شمس و تولد دوباره مولانا. روزی شمس به مجلس مولانا که در آن مولانا در حال سخنرانی بود وارد شد. او از مولانا که در کنارش چند کتاب وجود داشت پرسید اینها چیست؟ مولانا جواب داد قیل و قال است. شمس میگوید تو را با اینها چه کار است و کتابها را داخل حوضی که در آن نزدیکی بود میاندازد. مولانا میگوید ای درویش، برخی از این کتابها یادگار پدرم و نسخه منحصر به فرد و نایاب است. شمس تبریزی دست در آب فرو کرد و کتابها را از آب خارج می کند بدون اینکه کتابها ذره‌ای خیس شده باشند. مولانا با تعجب میپرسد این چه سری است؟ شمس جواب میداد این ذوق و حال است که تو را از آن خبری نیست. این گونه حال مولانا تغییر یافته و درس و بحث را کنار گذاشته و به شوریدگی روی می آورد و تولدی دوباره می یابد. و این گونه بود که مولانا با شمس تبریزی آشنا شد و این آشنایی زندگیش را زیر و رو کرد تا جایی که درس و وعظ را کنار گذاشت و به عرفان و شعر و رقص و موسیقی روی آورد و دانش ظاهریش را کنار گذاشت و به معرفتی باطنی دست یافت که هر کسی توانایی درکش را نداشت. داستانی آموزنده از شمس و مولانا. به آنچه مینازی جز یک سراب نیست. روزی مولانا شمس تبریزی را به خانه اش دعوت کرد. شمس به خانه جلال الدین رومی رفت و پس از اینکه وسایل پذیرایی میزبانش را دید از او پرسید آیا برای من شراب فراهم نموده ای؟ مولانا حیرت زده پرسید مگر تو شراب خوار هستی؟ شمس پاسخ داد بلی. مولانا گفت ولی من از این موضوع اطلاع نداشتم. حال که فهمیدی برای من شراب مهیا کن. در این موقع شب شراب از کجا گیر بیاورم؟ به یکی از خدمتکارانت بگو برود و تهیه کند. با این کار آبرو حیثیتم بین خدام از بین خواهد رفت. پس خودت برو شراب خریداری کن. در این شهر همه مرا می شناسند. چگونه به محله نصاری نشین بروم و شراب بخرم؟ اگر به من ارادت داری باید شراب تهیه کنی، زیرا من شبها بدون شراب نمی توانم غذا بخورم، نه صحبت کنم و نه بخوابم. مولوی که به شمس ارادت داشت با خرقه‌ای به دوش و شیشه‌ای بزرگ به دست به سمت محله نصاری نشین راه می افتد. زمانی که مردم مولانا را در آن محل دیدند حیرت کردند و به تعقیب وی پرداختند. آنها دیدند که مولوی داخل میکده‌ای شد و شیشه‌ای شراب خریداری کرد و پس از پنهان نمودن آن از میکده خارج شد. هنوز از محله مسیحیان خارج نشده بود که گروهی از مسلمانان ساکن آنجا در قفایش به راه افتادند و لحظه به لحظه بر تعدادشان افزوده شد تا اینکه مولوی به جلوی مسجدی که خود امام جماعت آن بود و مردم همه روزه در آن به او اقتدا می‌کردند رسید. در این حال یکی از رقیبان مولوی که در جمعیت حضور داشت فریاد زد ای مردم، شیخ جلال الدین که هر روز هنگام نماز به او اقتدا می کنید به محله نصاری نشین رفته و شراب خریداری نموده است. آن مرد این را گفت و خرقه را از دوش مولوی کشید. چشم مردم به شیشه افتاد. مرد ادامه داد این منافق که ادعای زهد می کند و به او اقتدا می کنید اکنون شراب خریداری نمود و
با خود به خانه میبرد. سپس بر صورت جلال الدین رومی آب دهان انداخت و طوری بر سرش زد که دستار از سرش باز شد و بر گردنش افتاد. زمانی که مولوی را در حال انفعال و سکوت مشاهده نمودند، یقین پیدا کردند که مولوی یک عمر آنها را با لباس زهد و تقوای دروغین فریب داده و در نتیجه خود را آماده کردند که به او حمله کنند و چه بسا به قتلش رسانند. در این هنگام شمس از راه رسید و فریاد زد: ای مردم بی حیا، شرم نمی کنید که به مردی متدین و فقیه تهمت شرابخواری می زنید؟ این شیشه که می بینید حاوی سرکه است، زیرا که هر روز با غذای خود تناول می کند. رقیب مولوی فریاد زد: این سرکه نیست، بلکه شراب است. شمس در شیشه را باز کرد و در کف دست همه مردم از جمله آن رقیب قدری از محتویات شیشه ریخت و بر همگان ثابت شد که درون شیشه چیزی جز سرکه نیست. رقیب مولوی بر سر خود کوبید و خود را به پای مولوی انداخت. دیگران هم دستهای او را بوسیدند و متفرق شدند. آنگاه مولوی از شمس پرسید: برای چه امشب مرا دچار این فاجعه نمودی و مجبورم کردی تا به آبرو و حیثیتم چوب حراج بزنم؟ شمس گفت: برای اینکه بدانی آنچه که به آن مینازی جز یک سراب نیست. تو فکر میکردی که احترام یک مشت عوام برای تو سرمایه است ابدی، در حالی که خود دیدی با تصور یک شیشه شراب همه آن از بین رفت و آب دهان به صورتت انداختند و بر فرقت کوبیدند و چه بسا تو را به قتل میرساندند. این سرمایه تو همین بود که امشب دیدی و در یک لحظه برباد رفت. پس به چیزی متکی باش که با مرور زمان و تغییر اوضاع از بین نرود. حکایتی دیگر از مولانا و شمس. روزی جلال الدین با جمع مریدان سوار بر اسب از بازار قونیه می‌گذشت. درویشی ندا کرد که مولانا مرا سؤالی است. گفت: بازگوی تا به جواب آن همه بهره گیرند. گفت: محمد برتر بود یا بایزید بسطامی؟ مولانا گفت: این چه سؤالی است که بایزید از امت محمد بود و مقام سلطانی از تاج پیروی احمد داشت. درویش گفت: چون است که محمد با حق گفت: ما عرفناک حق معرفتک، تو را چنان که شایسته مقام توست نشناختم. و بایزید گفت: سبحانی ما اعظم شأنی، نیست اندر جبهه‌ام الا خدا. چند جویی در زمین و در سما. مولانا فرو ماند و گفت: درویش تو خود بگوی. گفت: اختلاف در ظرفیت است که محمد را گنجایش بیکران بود. هرچه از شراب معرفت در جام او می ریختند همچنان خمار بود و جامی دیگر طلب می کرد. اما بایزید به جامی مست شد و نعره برآورد: شگفتا که مرا چه مقام و منزلتی است، سبحانی ما اعظم شأنی. مولانا از هیبت آن سؤال نعره‌ای بزد و بیهوش شد و تا 1 ساعت رصدی خفته بود و خلق عالم در آن جایگاه هنگامه شد. و چون از عالم غشیان به خود آمد، دست مولانا شمس الدین را بگرفت، پیاده به مدرسه خود آورده در حجره‌ای در آمدند. تا 40 روز تمام به هیچ آفریده ای را راه ندادند. بعضی گویند 3 ماه تمام از حجره بیرون نیامدند. حضرت مولانا میگوید: چون مولانا شمس الدین از من این سوال را بکرد،
دیدم که از فرق سرم دریچه‌ای باز شد و دودی تا قمه عرش عظیم متصاعد گشت. همانا که ترک درس و مدرسه و تذکیر منبر و صدارت مسند کرده و به مطالعه اسرار الواح و ارواح مشغول شدم.